دوستا و خواهم گل سلام. شما شاید درباره AI 2027-dash.com کسی درباره ازی کسی شنیده باشین. کسی یک دانه وبسایت است که مطلب کسی در او موگه مدر که از نامشی آشکاره مطلب کسی در 2027 کسی مگه مو کسی کجا میتونی بوری مطلب یک گروه ماهر آدم است که مطلب اونا کسی در او یک پروژکشن میده که مثلا کسی او تو مو کسی میتونی منی آینده چند سال کسی در کجا بورم مطلب فیوچر ازی در کجا بورم مطلب لاجیک از او کسی در بنیادی ریکرسیو دیولپمنت است. نال مثلا کسی اور ما برایشون کسی نالی سمجاونم ما نیشر کسی لیکن پیش از او کسی ما میخوایم یک کم بیکگراند برای از او کسی بدم چرا فی الحال مطلب مو که است مطلب جنریشن از مو که است یا مثلا که است مو د فی الحال د 2025 که مو است نرمالی شما خبر استین مردم که رست هوش مصنوعی که استفاده نه او امزیال است که مثلا تو قچی گفتگو کنو بگی خو برای سکول خو کست استعمال کنو مثلا کست برای تو سوال پیدا منه یا فر مثال برای تو استدی متریال کست برای تو پیدا منه مطلب خاص طور پر استودنت ها کست زیاد استعمال نه یا فر مثال شما برای ایمیل خود رو استعمال منین یا فر مثال کست مطلب امی مختلف استفاده که مطلب مو روزانه منی باز مردم کست کرتا مثلی اندوال خوری کست استعمال نقد از نه کست گفتگو منه بس بعضی دوستا کست بعضی مردم کست شما وش کردن فوتو ها کست قد از جور نه اور کست میم که مادر رو گپش مزد مطلب گو چیزی خنده‌دار گو چیز جور نه بله سوشال میدیا می دخته مردم مطلب خلاصه کست انجوای نه بس عملی اونایی که مطلب کاربار نه اونا شما خبر هستن که مطلب گاڑی ورش جور نه که مثلا کست سیلف ड्राइविंग والا کست گاڑی باشه یا فر مثال بله درونا کست درو کست مونه برای موتورسیکل کست درو مایه یا حتی که فر مثال کست تو میخوای مثلا کست منی فایننس کست مردم استعمال خلاصه کست شما درو میگرنین که منی هر اکسپکت ازی کست درو میتونه بای دیگه امز خاطر مردم امیر سوچ نکیار خو زندگی از مو کست آسانتر کست منی از موشه خب شما کست ما شما ریکمندم که مطلب شما خودون چون بورین سرچ کن اور پیدا کن توخ کن بخوانین بسیار اینترستینگ است و مطلب کست year to year مطلب دیولپمنت شرکت تور میدم مثلا 2025 مو داخلش کجا مورد 2026 2027 از 2027 بعد کسته چیز میتن شونیم خلاصه ما کسته اینجی یک مختصر شی برای زو دوستامونم که حوصله توخ کده و سرچ کده و برای زنا کسته نداره دیگه باز خاطر زو میگم که کسته شماره یک بسیار یک اکسپکت دیگه زیر کسته شمار میگه و یا ما کسته اینا ماهرات ما است لازمی نیست که میتر شونه لیکن امکان ازی پاسیبیلیتی از واسطه که مطلب ترشونه خو اونا چیز موگه منی ازی او اکسپکت که اونا کسته د منی زو زیاتر چیزا منه فی الحال که مثلا هوش مصنوعی که مردم که ترین او آدم است مطلب انسان که مطلب ریسرچ نه دیگه نال مثلا آدم که مونه خودون چون خبرین یا خو معلومات چی کسته محدوده هر چقدر تو ماهر باشی معلومات تو محدوده ذهن تو مطلب که ذهانت تو محدود است تو محدود آورز که است کار میتونی لیکن وقتی که تو لیکن اونام قد یک لیول که است میرسن که است نه خاص طور پر در آخرای 2027 که است موگه که اینا مطلب او قدر افیشینت مطلب والا که است هوش مصنوعی میره که مطلب که است اثری انسانا که مطلب تور سوپر اینتلیجنت بگیدم مطلب اثر انسانا که اونا نس هزار لیاز مطلب کپیبلیتیش که زور میشه وقتی که زور شونه باز مطلب تور قدزو چی کار میخوای کنی دیگه یعنی مثلا که استمام زیاد اهم کار تو چیز میخوای شر بدی اوخ مطلب اینال موست خو باشه متر گفتم مطلب گو میم قطعی جور کنی فوتو جور کنی قطعی ویدیو جور کنی قطعی گفتگو کنی امتحان خور برش کنی انا مطلب امنی کارار مکستمونی لیکن اونا کست چیکار اون مطلب نه کی کمپانی است اونا کست میخوای چیکار کنه اونام گتور خویی خو مطلب قسکی زیاد کپیبلیتی داره ما میر کست میرم که خود زی بله ای آی کست ریسرچ کنه و کوشش کنه که ازی کده بهترتر شکست یک چیزش پیدا کنه امزو خاطر رو کست ریکرسیو والا دیولپمنت که ما گفتم ریکرسیو مطلب گرد خنت چکر خورد به صورت یک دایره خب مطلب تو یک دنه حساب کن تو یک دایره تو یک دنه هوش مصنوعی داره که کست میتونه ریسرچ کنه از خود کست یک دنه بهتر مدل شکست جور کنه
و که بهترتر شد خب تو چیکار میدی تو اصلا تاسک میدی که او یک دنه دیگر جور کن که زوگه ده بهتر باشه این دایرهش دمور می دایره کرد که چکار مخوره می رفتارش تیزتر شده مور هر دفعه که است او بهتر میشه و او که است از خود بهتر میره و دیگه لیول میرسه که از حدی انسان که است برو بدر میشه از فهم انسان که است برو بدر میشه یعنی انسان که است قد زو میش نمیتونه بزنم خاطر اونا میگه پاسیبیلیتیز اون چرا که اونا که است بسیار اسمارت است بسیار چیزای شروع خو مطلب تو که مطلب زندگیار که است بهتر نه نال فر مثال شما که است د چین که است شاید شما که است تو که باشین نو گاڑیایش که است که ندارو جورن پوره مو از الف تا یایش پروسس که تو کنی تمام شي که است چیزا شده مطلب اتوماتیکه مطلب د اول که است آدم بسیار منش که است کم انوالو میشه و زمین ز خاطر اینا که است می چیز رم گینا که است تو میتن منی روباتس هم که است بایر نه نال مستن خود رو نه جور اگر اونا صبح که است مثل انسان ورم تر فلکسیبل باشه باز اونا که است از مو که زیاتر که است ذهین باشه باز مو پروسسی که اونا خودون چی که است یک روبات که است دیگر که است جور کدور شروع کنه نه مثلا پروسس که مثلا گر اتوماتیک خود شروع که است برای انسان که است مفید است از خاطر زو برای انسان مفید است که پیسه که است زیاد برای انسان که است پیدا منه و د پیش حکومت که پیسه که است که زیاد مات و دیگه حکومت که است میتونه مردمای خور که است مو بیسیک اینکم والا که است مردمار بیده من اصلا که است بگه خو ما تمامی هر چقدر که شهری هست ما تشری نقص پیسه میدم این نقص پیسه که است که مثلا منیزو بریز تو خانه تو مسئله خانه تو حل مسئله تعلیم تو حل است مسئله خوراک تو حل مسئله ترانسپورت که است حل مسئله چکر تو حل خب بس تو چیز میخوای دیگه بزمزو خاطر که است و دیوم که است د بنیادی ریسرچای که اونامونه یک بلوک ناجوریار که است نمیتونه برای انسان که است حل کنه ترانسپورت شرکت است بهتر مونه خانه بهتر که است تر جور مونه تعلیم تر که است بهتر مونه صحت تر که بهتر نه تر مواقع تفریح که است زیاد میده امن و امان که است زیادتر مونه خود تمام از مسائل که منو مطلب زندگی انسان که است شروعات که است بهتر نه بزمزو خاطر آدما بلیز نه که است اعتبار نه وقتی که آدما اعتبار کرد بازونار که است منی پوره نظامی انسان که است زندگیش است منی هر چیزی که است خود خور میندخته اما تا که متن حال درو منی گاڑی هم میندخته دیگه البته پورا گاڑی تو زره دندم تو خالی میشنی تو ड्राइव نه بس یک منی زندگی تو که است منی هر خانه تو ایت ضرورت نیک تو قدزو باشه منی نکچیم تو که است باشه منی کالای تو باشه فریج تو باشه تی وی تو باشه خانه تو که است باشه کلکین تو باشه دیگه خلاصه در هر جایی که یک دفعه خود خور جای کت منی نظام حکومت تو باشه هر جایی که بود تو چر که بلیزو اعتبار نه بلیش که اعتبار کدی خود خور د منی هر جایی که کت بززو بعد مطلب اونا که است چر که ازمو انسانا که زیاد ذهین است بزونا که است شاید وقتی که خدزمو کمیونیکیت نه دفعه بزنا شاید د زین نتیجه برسه خو انسانا که است زیاتر کلو غلطی مونه مثلا کلو که است جذباتی است و انسانا که است صحیح که است لاجیکل والا که است ریشنل والا که است فیصله نمیتن بازمزو خاطر مگه د انسانا که است شاید برای پیشرفت که است برای چیزی که است شاید مناسب نباشه بازمزو خاطر که است اونا میتونه امی تمام طاقتای که است د خلاف انسان که است استعمال کنه نه مثلا میتونه نسل انسان که است بالکل از غول پس کنه یک چیزی که مطلب اونا درو پروپوز نمیسته که مثلا اونا یک گودنه که است ناجوری بیره که است میتر که پیشنه چند 4-5 سال پیش که مات که هم در یک دنه کلان وبا که است بیره انسانیت که است از غول پس کنه و امی که مطلب مو یک انسانای خیال در که مثلا مو که است از این سیاره بوری د دیگه سیاره که است اونا خودون چی که است امی قرار که است کنه امی د بنیادی ریسورسز د بنیادی چیزایی که انسان داره و خودشون خبر این دیگه انسان ذره دی اکسیژن داره ذره دی خوراک داره ذره دی پیخانه رفتو داره خاموشی عمر تو که است کوتاه بازو اگر مطلب می قرار که روباتس کنه خود ذره دی انسان نمیشه چرا که اونا تمام از هیچ کدام از چیز که است اونا که است ضرورت نداره و یک دفعه تو منی اسپیس که تو موری و سورسی انرژی که تو د کار داری خو مطلب از منی روز ملاوم شد تو روشنایی روز است روشنایی ستاره هست استرویزو که است تو میتونی لامحدود که است انرژی سورس که است داشته باشه خو مطلب یک چیزی که مثلا اینا مگه اگر انسان خبر است بس اگر فر مثال مو تمام خبر است که خو این پاسیبیلیتی است
باز مخ میتونی روک کنی باز اونم که خو کدام سیناریو است که مطلب روگ نمیتونی او مقابله در مابین امریکا و مابین چین است که مثلا اردوش بگه خو مازی پس نمونم او که مازی پس نمونم اردوش امزو خاطر کسته امزو سیفتی ولار کسته تو نکنه و یک ریسی که در قول میزنه منیز کسته زیاد پیسای خور کسته بیندختن و این چیز کسته مطلب میتونه دینوانی یک چیزه کسته و دینوان یک سیناریو کسته و دادن که مثلا کسته اینی امکان داره که او مثلا کسته مردم کسته خالی باوجود از اینکه از خطرات آگاه هستند منیزو کسته زیادتر ریسورسز بیندختن وسایل بیندختن پیسه بیندختن و امی چیزی که انسان ها در ترس مخره از خاطر اینکه موږ مازو پس منم موږ مازو پس نمونم امی فیوچر کسته برای انسان شده خو یک دفعه دیگه ما شما ریکامندم که مطلب شما کسته بور توخکن ما مطلب نام وبسایت کسته یک دفعه دیگه شما رو میگم شما گر توکن که www.ai2027 AI-2027 یک دفعه دیگه ما شما رو میگم یک دفعه بورن سرچ کن توخکن در نظر از ما کس یک بسیار انترستینگ سایت ما مطلب صرف یک ریزه اکسپکت گفتم شما کس مزید دیتیل در ریزه توخ کنین شما اگر گو سوال دارین یا گو تجویز دارین یا گو تنقید دارین از ما کس ضرور برسن ما کس خوشحال میشم جهان تشکر